قمری عزیزова ساکن شهر خونجان بوده نابیرای سیندروم داون میباشد. او طول 3 سال است که با تشکیلات نظری دیگر برای تبابت میآید. او میگوید که بعد از آوردن به این تشکیلات در نابیرایش پیشروی را میبیند، زیرا در این تشکیلات به او کمک طبی و روانی میرسانند. نابیری او حالا در صنف هفتم تحصیل میکند. خاله قمری میگوید که نابیرایش بعد از اشتراک در چنین درس‌ها که از طرف تشکیلات نظری دیگر گذرانده میشود، نابیرایش بهتر شده ایستاده است. لوگوپد، فیزیوتراپی، پسیخولوگ ما مشغولیت میگذارم. من یوگا میبرم هفته روز شنبه. بچه‌مو پیشروی های خدایا شکر مومنادور آمیها به یک گل پیشروی شای پیشوای نبود. سوست تکانگی شیشال من خدایا شکر مکتب میانی امی خونساز هفتم سیف. هیچ نمی وای میکنه درس میکنه بعد از اتم میگذارم مونده میشه. می خدایا شکر همیشه آدایسی نه خدایا شکر من درسو میبیارم اکتیو میمان همش میبیارم که همین بچه‌م یخت سخنمی یخت کلمه یاد میگیرد گفته میبیارم نیولم. در باغ کمال خوجنده از طرف تشکیلات نظری دیگر برای کودکان دارای سیندروم داون داشته درس یوگا تشکیل کرده شد. گفته شد یوگا برای خوب انکشاف یافتن آدمانی که دارای چنین سیندروم میباشند کمک میکند. آن از طرف راهبر تشکیلات تخمین حکیم و تشکیل و برگزار کرده شد. میگوید گذراندن چنین درس برای آدمان دارای سیندروم داون مفید بوده برای انکشاف یافتن ارگانیسم کمک میکند. من هم خیلی یوگا، اصوبای یوگا میگم، هم خیلی یوگا، اینستروکتوری همین یوگایی که برای بچه‌های همین که امکانیاتش محدود یاردم میکنند. این کمتر دیگه خیلی یوگا، همین من خوجند با اومدم، تاجیکستان با اومدم، برای همین من امروز من در شهر خوجند من بچه‌های جمع کردم. بچه‌های سیندروم داون بچه خودمانده تشکیلات هم نامش نظری دیگر و کودکای سیندروم داون به یاردم میکنند. اینجا همچنین این اسباب یوگا نه تنها برای بچه‌های سیندروم داون و همچنین دیگر دیاگنوزو. امروز من بچه‌های DCP و دیاگنوزی DCP دارم اومدگی، من سیندروم داون هم اومدگی، من امروز سلامت میگیرم، من تبابت میگیرم. این لیچبن یوگا. تشکیل درس یوگا باری اول نبوده هر هفته روزهای شنبه گذرانده می شود و مثل خاله قمری زیاده از 20 نفر مادران کودکانشان را آوردند. حالا در تشکیلات نظر دیگر زیاده از 200 نفر کودکان دارای سیندروم داون به قید گرفته شدند. آنها زیر نظارت کارشناسان و متخصصان می باشند، یعنی یاری طبی حقوقی رسانده می شوند. کودکان دارای سیندروم داون از دیگر کودکان فرق دارند. آنها معلومات را سست قبول می کنند، زیرا آنها با یک خرمسام زیاد به دنیا می آیند. این تشکیلات تنها در ولایت سوق فعالیت برده در نقشه است در شهر دوشنبه نیز فیلال آن را گشایند. تشکیلات نظری دیگر من بیایتون سمرقند 12 در همین شهر خوجند می باشد. سنتری کلان داریم ما. من با دستگیری حکومتی من ولایت شهر خوجند ما همون سنتر دادگی برای ما بسیار منادار. همین در سنتر ما لوگوپد هست، مثلا بچه‌ها هر روز میبردن لوگوپد، پسیخولوگ هست، آرت تراپی میگذارونیم، فیزیوتراپی هست، یک تا اینسترانکا میگذارونیم. همین هر خیل و برای منی مادرای ما поддержка میکنیم، پسیخولوژیسکا поддержка میگوییم. هر 2 هفته و یک بار بفکر 2 هفته و یک بار همین پسیخولوگ مادرای поддержка میکنه. تشکیلات نظر دیگر از سال 2020 اینجانی فعالیت میبرد. هر سال از طرف تشکیلات برای نفران سیندروم داون معاینه طبی رایگان تشکیل برگزارانده می شود. تشکیلات در یک چند سمت‌ها از جمله سمت اساسی آن تندرستی کودکان، خدمت رسانی، روانشناسی، نطق شناسی، تراپی رایگان گزارانده می شود. همچنین به مادران کودکان نیز روانشناسان ترینینگ مشورت‌ها می‌گذرانند. مقصد این تشکیلات مساعدت نمودن برای پیشرفت عائله‌های کودکان دارای سیندروم داون و بهتر نمودن سطح زندگانی آنها میباشد. گزارش نصیب جان ابویف و نسیم جان رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.